مادر تو آن چشمه جوشان حیاتی که هستی ما را از فیض خود شاداب می‌گردانی. تو آن ماه درخشانی که با نور مهربارت شب‌های تیره ما را روشن می‌سازی. آفتاب از لبخند تو طلوع می‌کند و بهار با گل‌های رنگینش در دامان پاکی تو می‌شکفد. ابر از شوق تو می‌بارد و دریا با عشق تو موج می‌زند. زندگی از تو آغاز می‌شود، یعنی سرآغازی بودن این صدای گرم و گرامی توست و دنیا از بوی مقدسی تو عطرآگین است. خاک برخیش می‌بالد که سر به قدم تو نهاده و بعد از آن می‌نازد که پیام محبت تو را به دوری‌های دور برده. مادر خداوند به تو عاطفه کرامت کرده که با هیچ قیمت نتوان آن را سنجید. اگر من بارها زنده شوم و عمرها خاکروب آستان تو باشم، باز هم نمیتوانم حتی رنج یک شبه تو را جبران کنم. تو آن موجود شریفی که رسیدن به آخرین مرحله کمال تنها به رضاگی تو میسر خواهد گشت. حقیقت زندگی تو عشق ورزیدن، دوست داشتن و فداکاری نمودن است. بزرگی تو به حدی است که به خاطر دوام یافتن خوشبختی در جهان دفتر آرزوهای خود را نیمه تمام می‌گذاری و دفتر دیگری به نام فرزندانت باز نموده از نو در آن تخم عشق و امید می‌کاری و با آبیاری آن نثار محبت عمری در انتظار شکفتن گلهایش به سر میبری. دامانی تو چه پیامبران و نابغه های به جهان تقدیم نمود و آن یگانه تاریخ و بهترین بشر از این دامان پاک به معراج رسید. مادر نفس تو نسیم است که آرامش را در جان زمین جاری می کند و چهره نورانی تو آینه تمنای است از بود و نبود ما. دست نوازشگری تو تسکین بخش ما در لحظه های دشوار زندگی است و وجود مبارک تو سرچشمه کامیابی های ماست در نبرد روزگار. مادر تو همه چیز و همه کسی. عشق با تو به کمال رسید و مهربانی در تو خاتمه یافت. تو محضر زیبایی و صداقتی و تمام خوبی ها را می توان به نام پاکت خلاصه کرد. مادر جان میرسد فارم به گوشم الله های مادرم، زندگی رنگین برایم با دعای مادرم. روضه رضوان جانم در نگاهی گرمی اوست. روضه رضوان جانم در نگاهی گرمی اوست. شادی های روزگاری من عطای مادرم. شادی های روزگاری من عطای مادرم. دولتی آسودگی دامانی مادر بوده است. هر بهار از لب خندان مادر بوده است. ابر چون بوسد رخ نرگس و یاس و نسترن شورتر از آب او باران مادر بوده است. زیر شهبال محبت های او گشتم کلام. گیرم و بر
نیست آهنگ کتاب بخشد فرح بر روح و جان. بهترین صوت و صدا افغانی مادر بوده است. دلبر چون ترک یار می کند باک مباد. از همه تنهایی ها هجران مادر بوده است. زندان درزی که دارم از بهاری زندگی، نکهتی از گلستانی هدیه های مادرم. چون شوم غرقی خیال و روم بر خود فرو، میبری سوی تمنا با ندای مادرم. با کدامین گنجی عالم رنجی تو بر میکشم. با کدامین گنجی عالم رنجی تو بر میکشم. بهتر از هر گنج دنیا به بهای مادرم. بهتر از هر گنج دنیا به بهای مادرم. ابتدای چشمه صدق و صفای مادرم.